به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 33. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از شما دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً در صورت امکان ما رو لایک و به دوستان خود معرفی کنید. نقاط ضعف دیگران را کشف کنید. داوری: هر کسی نقطه ضعفی دارد. این ضعف معمولاً یک ناامنی، احساس یا نیاز غیرقابل کنترل است. همچنین میتواند یک لذت مخفی کوچک باشد. در هر صورت پس از یافتن نقاط ضعف میتوانید از آنها به نفع خودتان استفاده کنید. پیدا کردن نقاط ضعف یک برنامه استراتژیک عملی. همه ما مقاومت هایی داریم. ما با یک زره همیشگی در اطراف خود زندگی می کنیم تا در برابر تغییر و اقدامات دوستان مزاحم و رقبا از خود دفاع کنیم. ما هیچ چیز دیگری را دوست نداریم به جز اینکه ما را رها کنند تا کارها را به روش خودمان انجام دهیم. مقاومت در برابر این موارد انرژی زیادی برای شما در بر خواهد داشت. یکی از مهمترین چیزهایی که باید درباره مردم متوجه شوید این است که همه آنها یک نقطه ضعف دارند. قسمتی از سلاح روانی آنها مقاومت نمی کند که اگر آن را پیدا کنید و به آن فشار بیاورید به اراده شما خم می شود. برخی افراد ضعف‌های خود را آشکارا می‌پوشند و برخی دیگر آنها را پنهان می‌کنند. این اصول را در برنامه‌ریزی برای حمله خود در نظر داشته باشید. به ژست‌ها و سیگنال‌های ناخودآگاه توجه کنید. همانطور که زیگموند فروید اظهار داشت هیچ انسانی نمی‌تواند رازی را حفظ کند اگر لب‌هاش تکون نخورند. با نوک انگشتانش با شما صحبت میکنه. خیانت از هر منفذی از اون بیرون میریزه. این مفهومی مهم در جستجوی ضعف یک فرد است. با حرکات بظاهر بی اهمیت و کلمات عبوری آشکار میشود. نکته کلیدی تنها این نیست که به دنبال چه چیزی هستید، بلکه این است که کجا و چگونه نگاه میکنید. مکالمه روزمره غنی‌ترین نقاط ضعف را نشان می‌دهد. بنابراین خود را برای گوش دادن آموزش دهید. با ظاهری همیشه علاقه‌مند شروع کنید. ظاهر یک گوش دلسوز هر کسی را به حرف زدن ترغیب می‌کند. ترفندی هوشمندانه که اغلب توسط تالیران، دولتمرد فرانسوی قرن 19 استفاده می‌شود. این است که به نظر می رسد در حال در میان گذاشتن رازی با طرف مقابل هستید. این راز می تواند ساختگی یا واقعی باشد، اما اهمیت زیادی برای شما ندارد. نکته مهم این است که به نظر می رسد از قلب بیرون آمده باشد. این کار معمولاً پاسخی را برمی‌انگیزد که نه تنها به اندازه پاسخ شما صریح است، واقعی تر می باشد. پاسخی که ضعف را نشان می دهد. اگر مشکوک هستید که فردی نقطه ضعف خاصی دارد، آن را به طور غیر مستقیم بررسی کنید. برای مثال، اگر احساس می کنید که مردی نیاز به دوست داشته شدن دارد، آشکارا از او چاپلوسی کنید. اگر او تعارفات شما را مهم نیست که چقدر واضح هستند به زبان بیاورد، شما در مسیر درستی هستید. چشم خود را برای دیدن جزئیات آموزش دهید. اینکه چگونه به پیش خدمت انعام می دهید و چه چیزی یک شخص را خوشحال می کند. پیام‌های پنهانی را با خود به همراه دارند. بت‌های مردم چیزهایی را که آنها می‌پرستند پیدا کنید و برای به دست آوردن آنها هر کاری انجام دهید. شاید شما بتوانید تأمین کننده خیالات آنها باشید. به یاد داشته باشید از آنجایی که همه ما سعی می‌کنیم نقاط ضعف خود را پنهان کنیم، چیز زیادی از رفتار آگاهانه ما نمیتوان آموخت.
آنچه در چیزهای کوچک خارج از کنترل آگاهانه ما جاری می شود چیزی است که شما می خواهید بدانید. کودکی بی پناه را پیدا کنید. بیشتر نقاط ضعف در دوران کودکی شما شروع می شود. قبل از اینکه خود دفاعی جبرانی ایجاد کند، شاید کودک مورد ناز و نوازش یا تنبیه قرار گرفته است، یا شاید نیاز عاطفی خاصی برآورده نشده باشد. همانطور که او بزرگتر می شود، زیاده روی یا کمبود ممکن است دفن شود، اما هرگز ناپدید نمی شود. دانستن نیازهای دوران کودکی کلید قدرتمندی برای ضعف یک فرد به شما می دهند. یکی از نشانه های این ضعف این است که وقتی آن را لمس می کنید، فرد اغلب مانند یک کودک رفتار می کند. پس مواظب هر رفتاری باشید. اگر قربانیان یا رقبای شما در کودکی بدون چیز مهمی مانند حمایت والدین بزرگ شده اند، آن را تهیه کنید. اگر ذائقه پنهانی لذتی پنهان را آشکار کردید، آن را بپذیرید. در هر صورت آنها قادر به مقاومت در برابر شما نخواهند بود. به دنبال تناقض باشید. یک فردی آشکار اغلب مخالف خود را پنهان می کند. افرادی که دروغ می گویند معمولاً ترسوهای بزرگی هستند. یک فرد با احتیاط ممکن است یک روح هوسباز را پنهان کند. تنبلها اغلب برای ماجراجویی فریاد می زنند. خجالتی ها برای جلب توجه می میرند. با جستجوی چیزی فراتر از ظواهر. اغلب نقاط ضعف افراد را برخلاف ویژگی‌هایی که برای شما آشکار می کند خواهید یافت. پیوند ضعیف را پیدا کنید. گاهی اوقات در جستجوی نقاط ضعف چه چیزی مهم نیست، بلکه چه کسی اهمیت زیادی دارد. در نسخه های امروزی درباره اغلب شخصی در پشت صحنه وجود دارد که قدرت زیادی دارد. این قدرتمندان پشت صحنه حلقه ضعیف گروه هستند. لطف آنها را جلب کنید و به طور غیر مستقیم بر پادشاه تأثیر بگذارید. از طرف دیگر حتی در گروهی از افراد که به ظاهر یک اراده عمل می کنند، مانند وقتی گروهی مورد حمله قرار می گیرد، صفوف خود را می بندند تا مقابل یک خارجی مقاومت کنند. همیشه یک حلقه ضعیف در زنجیره وجود دارد. فردی را پیدا کنید که تحت فشار خم می شود. خلأ را پر کنید. 2 خلأ عاطفی اصلی که باید پر شوند ناامنی و ناراحتی هستند. افراد ناامن مشتاق هر نوع اعتبار اجتماعی هستند. در افرادی که دائما ناراضی هستند به دنبال ریشه های ناراحتی آنها باشید. افراد ناامن و ناراضی کسانی هستند که کمترین توانایی را دارند تا نقاط ضعف خود را پنهان کنند. توانایی پر کردن خلاهای عاطفی آنها منبع بزرگی از قدرت به طور نامحدود طولانی است. از هیجانات غیرقابل کنترل استفاده کنید. این هیجان غیرقابل کنترل می تواند یک ترس باشد، ترسی متناسب با موقعیت یا هر انگیزه پستی مانند شهوت، طمع، غرور یا نفرت. افرادی که در چنگال این هیجانات هستند اغلب نمی توانند خود را کنترل کنند و شما می توانید آنها را در کنترل خود درآورید. رعایت قانون 1. در سال 1615 اسقف 30 ساله لوچون که بعداً به عنوان کاردینال ریشلیو شناخته شد، در برابر نمایندگان 3 کشور فرانسه، روحانیون، اشراف و مردم عادی سخنرانی کرد. ریشلیو به عنوان سخنگوی روحانیون انتخاب شده بود، مسئولیتی عظیم برای مردمی که هنوز جوان بود و چندان شناخته
شده نبود. درباره همه مسائل مهم روز سخنرانی از خط کلیسا پیروی می‌کرد، اما نزدیک به پایان کار ریشیلیو کاری کرد که هیچ ربطی به کلیسا و حرفه او نداشت. او به تاج و تخت پادشاه 15 ساله لویی 13 و ملکه مادر ماری که در کنار لویی نشسته بود به عنوان نایب السلطنه بر فرانسه روی آورد تا اینکه پسرش به سن بلوغ رسید. همه پیش بینی می‌کردند که ریشلیو کلمات محبت آمیز معمول را به پادشاه جوان بگوید، اما در عوض مستقیما و فقط به ملکه مادر نگاه کرد. در واقع سخنرانی او با ستایش طولانی و پرشور از او به پایان رسید. ستایش چنان درخشان بود که باعث رنجش برخی در کلیسا شد، اما لبخند روی صورت ملکه در حالی که تعارف ریشیلیو را به صدا در می آورد فراموش نشدنی بود. 1 سال بعد ملکه مادر ریشیلیو را به عنوان وزیر امور خارجه منصوب کرد. یک کودتای باور نکردنی برای اسقف جوان. او اکنون وارد دایره درونی قدرت شده بود و کار دربار را چنان وارسی می کرد که گویی دستگاه ساعت است. یک ایتالیایی به نام کونیسنی نور چشمی ملکه مادر، یا بهتر است بگوییم معشوق او بود، نقشی که او را تبدیل به قدرتمندترین مرد فرانسه کرد. کونیسنی بیهوده و احمق بود و ریشیلیو او را کاملا بازی میداد، طوری که انگار پادشاه است. در عرض چند ماه ریشیلیو تبدیل به یکی از افراد مورد علاقه کونیسنی شد. اما اتفاقی در سال 1617 افتاد که همه چیز را زیر و رو کرد. پادشاه جوان که تا آن زمان همه ویژگی‌های احمق بودن را نشان می‌داد، کونیسنی را به قتل رساند و مهمترین یارانش را به زندان انداخت. با این کار لوئیس با یک ضربه فرماندهی کشور را به دست گرفت و ملکه مادر را کنار زد. آیا ریشیلیو اشتباه بازی کرده بود؟ او به کونیسنی و ماری که مشاوران و وزرای آنها همگی مورد توجه نبودند و حتی برخی دستگیر شدند نزدیک بود. خود ملکه مادر در موزه لوور محبوس شد، زندانی مجازی. ریشیلیو وقت تلف نکرد. اگر همه ماری را ترک می کردند در کنار او می ایستاد. او می دانست که لویی نمی تواند از شر او خلاص شود، زیرا پادشاه هنوز خیلی جوان بود و در هر صورت همیشه به طور نامعمول به او وابسته بود. ریشیلیو به عنوان تنها دوست قدرتمند ماری وظیفه ارزشمند ارتباط بین پادشاه و مادرش را بر عهده داشت. در ازای آن محافظت از او را دریافت کرد و توانست از کودتای کاخ جان سالم به در ببرد و حتی رشد کرد. طی چند سال بعد ملکه مادر همچنان بیشتر به او وابسته شد و در سال 1622 وفاداری او را جبران کرد. با شفاعت متحدانش در روم، ریشیلیو به درجه بالای کاردینال ارتقا یافت. در سال 1623 پادشاه لوئیس دچار مشکل شد. او کسی را نداشت که بتواند به او اعتماد و او را نصیحت کند و با اینکه یک پسر جوان بود، از نظر روحی کودک باقی مانده و امور دولتی برایش سخت بود. حالا که او تاج و تخت را به دست گرفته بود، ماری دیگر نایب السلطنه نبود و به لحاظ تئوریک قدرتی نداشت، اما او همچنان گوش پسرش را داشت و مدام به او می گفت که ریشیلیو تنها ناجی ممکن اوست. لویی در ابتدا هیچ کدام از آنها را نداشت. او با اشتیاق از کاردینال متنفر بود و فقط او را به خاطر عشق به ماری تحمل کرد. با این حال در پایان منزوی در دربار و بلا تکلیف تسلیم مادرش شد و ریشیلیو را ابتدا به عنوان رئیس شورای شهر و بعداً نخست وزیر انتخاب کرد.
اکنون ریشلیو دیگر به ماری نیازی نداشت. او از ملاقات و خواستگاری با او دست کشید، به نظرات او گوش نداد و حتی با او بحث و با خواسته هایش مخالفت کرد. در عوض او بر پادشاه تمرکز کرد و خود را برای استاد جدیدش ضروری ساخت. تمام نخست وزیران قبلی با درک کودکانه بودن پادشاه سعی کرده بودند او را از دردسر دور نگه دارند. ریشلیو زیرک او را به گونه‌ای دیگر بازی می کرد و عملاً به سمت پروژه‌های بلند پروازانه یکی پس از دیگری سوق می‌داد، مانند جنگ صلیبی علیه هنگیون‌ها، در نهایت جنگ طولانی با اسپانیا. بزرگی این پروژه ها فقط باعث شد که پادشاه بیشتر به نخست وزیر قدرتمندش وابسته شود، تنها مردی که می توانست نظم را در قلمرو حفظ کند. به این ترتیب ریشلیو برای 18 سال آینده با بهره برداری از ضعف‌های پادشاه، فرانسه را بر اساس دیدگاه خود اداره و قالب بندی نمود. کشور را متحد و آن را تبدیل به یک قدرت اروپایی قدرتمند برای قرن‌های آینده کرد. تفسیر: ریشلیو همه چیز را یک کارزار نظامی می‌دانست و هیچ حرکت استراتژی برای او مهمتر از کشف نقاط ضعف دشمن و اعمال فشار بر آنها نبود. در همان اوایل سخنرانی خود در سال 1615 به دنبال حلقه ضعف زنجیره قدرت بود و دید که آن ملکه مادر است، نه اینکه ماری آشکارا ضعف بود. او هم فرانسه و هم پسرش را اداره می کرد، اما ریشلیو می دید که او واقعا زنی ناامن است که به توجه مداوم مردانه نیاز دارد. او به ملکه مادر محبت کرد و به او احترام گذاشت. او میدانست روزی فرا میرسد که پادشاه سلطنت خواهد کرد. همچنین متوجه شد که لوئیس مادرش را بسیار دوست دارد و همیشه در رابطه با او یک کودک خواهد ماند. بنابراین راه کنترل لوئیس از طریق جلب لطف او نبود که میتوانست یک شبه تغییر کند، بلکه با تسلط بر مادرش بود که محبت او هرگز تغییر نمی‌کرد. زمانی که ریشلیو به سمتی که می‌خواست، یعنی نخست وزیری رسید، ملکه مادر را کنار گذاشت و به سمت حلقه ضعیف بعدی این زنجیره رفت. شخصیت خود پادشاه، بخشی از وجود او که کودکی درمانده و نیازمند قدرت بالاتر بود. بر اساس ضعف پادشاه بود که ریشلیو قدرت و شهرت خود را تثبیت کرد. به یاد داشته باشید که هنگام ورود به دربار حلقه ضعیف را پیدا کنید. شخص تحت کنترل اغلب پادشاه یا ملکه نیست. این کسی است که در پشت صحنه است، نور چشمی، زن یا شوهر و حتی احمق دربار. این شخص ممکن است نقاط ضعف بیشتری نسبت به خود پادشاه داشته باشد، زیرا قدرت او به انواع عوامل دمدمی مزاج خارج از کنترل او وابستگی دارد. در نهایت هنگام برخورد با کودکان درمانده‌ای که نمی‌توانند تصمیم بگیرند، با ضعف آنها بازی کنند و آنها را به سمت سرمایه‌گذاری‌های جسورانه سوق دهید، آنها باید حتی بیشتر به شما وابسته باشند، زیرا شما تبدیل به شخصیت بزرگسالی خواهید شد که آنها اعتماد می‌کنند تا آنها را از خراش‌ها بیرون بیاورند و به امنیت برسند. رعایت قانون 2. در دسامبر سال 1925 مهمانان شیکترین هتل در پالم بیچ، فلوریدا با علاقه شاهد ورود یک مرد مرموز با رویس رویز بودند که از سوی راننده ژاپنی هدایت می‌شد. چند روز بعد آنها این مرد خوش‌تیپ را دیدند که با عصای زیبا راه می‌رفت. در تمام ساعات تلگراف دریافت می‌کرد و درگیر گفتگوهایی بود. او یک کنت بود، کنت ویکتور لوستینگ، که از یکی از ثروتمندترین خانواده‌های اروپا آمده بود. اما این تنها چیزی بود که آنها می توانستند بفهمند.
پس تعجب آنها را تصور کنید. یک روز لوستینگ به سراغ یکی از مهمانان برجسته هتل، آقای هرمان لورر، رئیس یک شرکت مهندسی رفت و با او وارد گفتگو شد. لورر به تازگی ثروت خود را به دست آورده و ایجاد ارتباطات اجتماعی برای او بسیار مهم بودند. او در برابر این مرد ماهر که انگلیسی را عالی با لهجه خارجی صحبت می‌کرد احساس افتخار می‌نمود و تا حدودی ترسیده بود. در روزهای بعد این دو با هم دوست شدند. البته لورر بیشتر صحبت‌ها را انجام داد و یک شب اعتراف کرد که کارش بد پیش می‌رود و مشکلات بیشتری پیش رو دارد. در عوض لوستینگ به دوست جدیدش اعتماد کرد که او نیز مشکلات مالی جدی دارد. کمونیست‌ها تمام دارایی‌هایش را تصرف کرده بودند. سنش زیاد بود و نمی‌توانست حرفه بیاموزد و سر کار برود. خوشبختانه او پاسخی پیدا کرده بود: یک ماشین پولساز. تو تقلب میکنی. لورر در حالت نیمه شوک زمزمه کرد نه. لوستینگ پاسخ و توضیح داد که از طریق یک فرایند شیمیایی مخفی دستگاه او میتواند هر ارز کاغذی را با دقت کامل کپی کند. یک اسکناس دلاری بگذارید و 6 ساعت بعد 2 تا خواهید داشت. او توضیح داد که چگونه این ماشین به خارج از اروپا قاچاق شده است، چگونه آلمانی ها آن را برای تضعیف انگلیسی ها توسعه دادند و چگونه برای چندین سال از کنت پشتیبانی کرده است. هنگامی که لورر اصرار بر برگزاری تظاهرات کرد، آن دو مرد به اتاق لوستینگ رفتند، جایی که کنت یک جعبه چوب ماهون با شکوه با شکاف‌ها، میلنگ و صفحه ها تولید کرد. لورر تماشا کرد که لوستینگ یک اسکناس دلاری را در جعبه فرو می کند. مطمئناً اوایل صبح روز بعد لوستینگ 2 اسکناس را که هنوز از مواد شیمیایی خیس شده بودند بیرون آورد. لوستینگ اسکناس ها را به لورر داد و او بلافاصله اسکناس ها را به یک بانک محلی برد که آنها را به عنوان اصل پذیرفتند. حالا تاجر با تب و تاب به لوستینگ التماس کرد که ماشینی به او بفروشد. کنت توضیح داد که فقط یک مورد وجود دارد. بنابراین لورر به او پیشنهاد کرد $25,000 و سپس مبلغ زیادی داد. بیش از $400,000 در شرایط امروزی. با این حال لوستینگ تمایلی نداشت. او احساس درستی نداشت که دوستش را مجبور به پرداخت این همه هزینه کند. در نهایت او با فروش موافقت کرد. از این گذشته او گفت فکر می کنم اهمیت کمی داره که چه پولی به من میدی. به هر حال شما میخواین که مبلغ رو ظرف چند روز با تکرار صورت حسابهای خود بازیابی کنید. لوستینگ از لورر قول گرفت که هرگز وجود دستگاه را برای افراد دیگر فاش نکند. سپس در همان روز از هتل خارج شد. 1 سال بعد پس از تلاش‌های بیهوده فراوان برای تکثیر اسکناس ها، سرانجام لورر به اداره پلیس رفت و ماجرای اینکه چگونه کنت لوستینگ او را با 1 جفت اسکناس دلار، مقداری مواد شیمیایی و 1 جعبه چوب ماهون بی‌ارزش فریب داده بود برایش تعریف کرد. تفسیر: کنت لوستینگ به نقاط ضعف دیگران توجه داشت و کوچکترین حرکت آنها را میدید. به عنوان مثال پیشخدمت‌هایی که بیش از حد به آنها پول میدادند در گفتگو با دربان عصبی به نظر می رسیدند و با صدای بلند درباره شغل خود صحبت می کردند. لوستینگ می دانست که ضعف او نیازش به اعتبار اجتماعی و احترامی است که فکر می کرد ثروتش برایش به ارمغان آورده است. همچنین او به طور مزمن ناامن بود. لوستینگ برای شکار طعمه به هتل آمده بود. در لورر در مکنده‌ای کامل زندگی کرد. مردی که تشنه کسی بود که خلاهای روانی او را پر کند.
پس لوستینگ با پیشنهاد دوستی خود به لولر می‌دانست که احترام فوری سایر میهمانان را به او تقدیم می‌کند. به عنوان یک حساب، لوستینگ به تاجر تازه ثروتمند دسترسی به دنیای درخشان ثروت قدیمی را پیشنهاد می‌کرد و برای کودتای فیض ظاهراً صاحب ماشینی بود که لولر را از نگرانی‌هایش نجات می‌داد. حتی او را با خود لوستینگ که از دستگاه برای حفظ وضعیت خود نیز استفاده کرده بود همتراز می‌کرد. جای تعجب نیست که لولر طعمه را گرفت. به یاد داشته باشید هنگام جستجوی افراد مکنده همیشه به دنبال افراد ناراضی و ناامن باشید. چنین افرادی مملو از نقاط ضعف هستند و نیازهایی دارند که می توانید آنها را برطرف کنید. نیاز آنها شیاری است که تصور کوچک خود را در آن قرار می دهید و آنها را به میل خود می چرخانید. رعایت قانون 3. در سال 1559 هانری دوم پادشاه فرانسه در نمایشگاهی درگذشت. پسرش تاج و تخت را به دست گرفت و فرانسیس دوم شد، اما در پس زمینه همسر و ملکه هانری کاترین دوموئیس، زنی که مدتها پیش مهارت خود را در امور دولتی ثابت کرده بود، ایستاد. هنگامی که فرانسیس سال بعد درگذشت، کاترین کنترل کشور را به عنوان نایب السلطنه پسر بعدی خود، چارلز نهم آینده که در آن زمان 10 ساله بود، در دست گرفت. تهدیدهای اصلی برای قدرت ملک آنتوان، پادشاه ناوار و برادرش لوئیس، شاهزاده قدرتمند کوبنده بودند که هر دو می توانستند به جای کاترین که در نهایت ایتالیایی بود به عنوان نایب السلطنه خدمت کند. کاترین به سرعت آنتوان را به عنوان ژنرال سپهبد پادشاهی منصوب کرد، عنوانی که به نظر می رسید جاه طلبی او را برآورده می کرد. همچنین به این معنی بود که او باید در دربار می‌ماند، جایی که کاترین می‌توانست او را زیر نظر داشته باشد. حرکت بعدی او همچنان هوشمندانه تر بود. آنتوان ضعف بدنامی در برابر زنان جوان داشت. بنابراین یکی از جذابترین خدمتکارهای افتخاری خود، لوئیس دوره را گماشت تا او را اغوا کند. لوئیس که اکنون با آنتوان صمیمی شده بود، تمام اعمال او را به کاترین گزارش داد. این حرکت چنان درخشان عمل کرد که کاترین یکی دیگر از خدمتکاران خود را به شاهزاده منصوب کرد و به این ترتیب اسکادران او از دختران جوانی تشکیل شد که از آنها استفاده می کند تا مردان بیخبر را در دربار تحت کنترل خود نگه دارد. در سال 1572 کاترین دخترش مارگریت را به ازدواج هانری پسر آنتوان و پادشاه جدید ناوارا درآورد. قرار دادن خانواده‌ای که همیشه با او مبارزه می‌کردند حرکت خطرناکی بود. بنابراین برای اطمینان از وفاداری هانری، دوست داشتنی ترین عضو اسکادران پرواز، خود شارلوت بارنوس را بر روی او آزاد کرد. کاترین این کار را انجام داد، حتی اگر هنری با دخترش ازدواج کرده بود. در عرض چند هفته مارگاریت در خاطرات خود نوشت: خانم دوسوس، اونقدر شوهرم رو به دام انداخت که دیگه با هم نخوابیدیم و حتی با هم صحبت نکردیم. بارنس جاسوسی عالی بود و کمک کرد که هنری زیر نظر کاترین بماند، هنگامی که کوچکترین پسر ملکه دوک آلنسو چنان به هانری نزدیک شد که می ترسید آن دو علیه او توطئه کنند. بارونس را نیز به او منسوب کرد. این بدنامترین عضو اسکادران پرواز به سرعت آلنسون را اغوا کرد و به زودی 2 مرد جوان بر سر او دعوا کردند و دوستی آنها به سرعت پایان یافت. تفسیر: کاترین خیلی زود تسلط یک معشوقه را بر مرد صاحب قدرت دیده بود.
شوهر خودش هانری دوم یکی از بدنامترین معشوقه ها دایان دو را نگه داشته بود. چیزی که کاترین از این تجربه آموخت این بود که مردی مانند شوهرش می‌خواست احساس کند که می‌تواند یک زن را بدون تکیه بر موقعیت او که به جای به دست آوردن آن به ارث برده بود به دست آورد و چنین نیازی حاوی نقطه کور بزرگی بود تا زمانی که زن رابطه را با رفتاری که گویی تسخیر شده آغاز می‌کرد. مرد متوجه نمی‌شد که با گذشت زمان معشوقه بر او قدرت گرفته است، مانند دایاندی بر سر هانری انجام داد. این استراتژی کاترین بود که این ضعف را تبدیل به نفع خود کرد و از آن به عنوان راهی برای تسخیر و کنترل مردان استفاده کند. تنها کاری که او باید انجام میداد این بود که دوست داشتنی ترین زن دربار، اسکادران پرواز، خود را بر روی مردانی که میدانست در آسیب پذیری شوهرش سهیم هستند رها کند. به یاد داشته باشید همیشه به دنبال علایق و وسواس‌هایی باشید که قابل کنترل نیستند. هرچه اشتیاق قوی تر باشد فرد آسیب پذیرتر است. این ممکن است تعجب آور به نظر برسد، زیرا افراد پرشور قوی به نظر می رسند. با این حال در واقع آنها به سادگی صحنه را با نمایشی بودن خود پر می نمایند و مردم را از اینکه واقعاً چقدر ضعیف و درمانده هستند منحرف می کنند. در واقع نیاز مرد به غلبه بر زنان عجز و درماندگی فوق‌العاده‌ای را آشکار می کند که هزاران سال است آنها را از بین برده است. به بخشی از یک شخص که بیشتر قابل مشاهده است نگاه کنید. حریص و طمع، شهوت و ترس شدید، اینها احساساتی هستند که نمی توانند پنهان کنند و کمترین کنترل را بر آنها دارند. آنچه را که مردم نمی توانند کنترل کنند شما می توانید برای آنها کنترل کنید. رعایت قانون 4. آرابلا همسر نجیب زاده کولیس پی اواخر قرن 19 است. هانگینگتون از خانواده فقیر بود و همیشه برای به رسمیت شناخته شدن میان همتایان ثروتمند خود تلاش می‌کرد. وقتی او در عمارت خود در سانفرانسیسکو مهمانی می‌داد، تعداد کمی از نخبگان اجتماعی حاضر می‌شدند. بیشتر آنها او را برای جوینده طلا گرفتند، نه هم نوعان خود. به دلیل ثروت افسانه‌ای شوهرش دلالان آثار هنری از او خواستگاری کردند، اما با چنین اغماض در چند سال اول رابطه دوین با آرابلا او هیچ تلاشی برای فروش آثار هنری گران قیمت به آرابلا نکرد. در عوض او را به فروشگاه‌های خوب همراهی می‌کرد و بی‌وقفه درباره ملکه‌ها و شاهزاده‌هایی که می‌شناخت صحبت می‌کرد. در نهایت آرابلا فکر کرد دوین با او به عنوان یک فرد برابر حتی برتر در جامعه رفتار می‌کند. در همین حال اگر دوین تلاش نمی‌کرد تا هنر را به او بفروشد، او را با ظرافت در ایده‌های زیبایی شناختی خود آموزش می‌داد. یعنی بهترین هنر گرانترین هنر است. و بعد از اینکه آرابلا روش خود را برای دیدن اشیا کشف کرد، دوین طوری رفتار می‌کرد که انگار همیشه ذوق و سلیقه عالی دارد، حتی اگر قبل از ملاقات با او زیبایی شناسی افتضاحی داشت. زمانی که کولیس هانگتون در سال 1900 درگذشت، آرابلا به ثروت رسید. ناگهان او شروع به خرید تابلوهای گران قیمت مثلا رامبراند و ولاسکنز کرد. سالها بعد دوین پسر آبی گینزبورو خود را به بالاترین قیمتی فروخت که برای یک اثر هنری در آن زمان پرداخته بود. خریدی شگفت‌انگیز برای خانواده‌ای که قبلاً علاقه چندانی به جمع‌آوری نداشتند. تفسیر: دوین فوراً آرابلا هانگتون و آنچه او را وادار می‌کرد درک کرد.
او می‌خواست در جامعه احساس مهم بودن کند. او که به شدت درباره پیشینه طبقه پایین خود ناامن بود، نیاز به تایید وضعیت اجتماعی جدید خود داشت. دوین منتظر ماند. به جای عجله در تلاش برای متقاعد کردن او به منظور جمع‌آوری آثار هنری، به طور ماهرانه روی نقاط ضعف آرابلا کار کرد. دوین این احساس را به او داد که نه به این دلیل که همسر یکی از ثروتمندترین مردان جهان است، به دلیل شخصیت خاص خود سزاوار توجه اوست و او این را کاملا ذوب کرد. دوین هرگز به آرابلا تسلیم نشد. او به جای سخنرانی برای آرابلا، عقاید خود را به طور غیر مستقیم به او القا کرد. نتیجه یکی از بهترین و فداکارترین مشتریان او و همچنین فروش پسر آبی بود. نیاز مردم به اعتبار، به رسمیت شناختن و احساس مهم بودن بهترین نوع ضعف برای بهره برداری است. اولا به طور تقریبی جهانی است، دوم بهره برداری از آن بسیار آسان است. تنها کاری که باید انجام دهید این است که راههایی بیابید که احساس بهتری به مردم نسبت به سلیقه، جایگاه اجتماعی و هوششان بدهید. هنگامی که ماهی‌ها قلاب می‌شوند، می‌توانید بارها و بارها آنها را برای سالها بچرخانید. نقش مثبتی را ایفا می‌کنید و چیزی به آنها می‌دهید که به تنهایی نمی‌توانند به دست آورند. آنها ممکن است هرگز مشکوک نباشند که شما آنها را مانند پیچ شست میچرخانید و اگر این کار را انجام دهید ممکن است اهمیتی ندهید، زیرا شما باعث میشوید احساس بهتری نسبت به خودشان داشته باشند و این به هر قیمتی میارزد. رعایت قانون 5. در سال 1862 ویلیام پادشاه پروس اوتو فون بیسمارک را به عنوان نخست وزیر و وزیر امور خارجه منصوب کرد. بیسمارک به خاطر جسارت، جاه طلبی و علاقه‌اش به تقویت ارتش معروف بود. از آنجایی که ویلیام توسط لیبرال‌ها در دولت و کابینه خود احاطه شده بود، سیاستمدارانی که قبلاً می‌خواستند اختیارات او را محدود کنند، قرار دادن بیسمارک را در این موقعیت حساس برای او بسیار خطرناک دانستند. همسرش ملکه آگوستا سعی کرده بود او را منصرف کند، اما اگرچه معمولاً با او پیش می رفت، این بار ویلیام به اسلحه‌هایش چسبید. تنها یک هفته پس از نخست وزیر شدن، بیسمارک یک سخنرانی فی‌البداهه برای چند دهه وزیر انجام داد تا آنها را درباره نیاز به گسترش ارتش متقاعد کند. او در پایان گفت مسائل بزرگ زمان حل میشه، اونم نه با سخنرانی ها و قطعنامه های اکثریت، بلکه با آهن و خون. سخنرانی او بلافاصله در سراسر آلمان پخش شد. ملکه بر سر شوهرش فریاد زد که بیسمارک یک نظامی وحشی است که قصد دارد کنترل پروس را غضب و ویلیام باید او را اخراج کند. لیبرال های دولت با او موافق بودند. این فریاد به حدی شدید بود که ویلیام می ترسید اگر بیسمارک را به عنوان نخست وزیر نگه دارد، مانند لویی 16 فرانسه بر روی داربست قرار گیرد. بیسمارک می دانست که باید قبل از اینکه دیر شود به پادشاه برسد. همچنین می دانست که اشتباه کرده است و باید سخنان آتشین خود را خنثی می کرد. با این حال همانطور که او به استراتژی خود فکر می‌کرد، تصمیم گرفت عذرخواهی نکند، بلکه دقیقاً برعکس عمل کند. بیسمارک شاه را به خوبی می‌شناخت. زمانی که این دو مرد با هم آشنا شدند، ویلیام به طور قابل پیشبینی توسط ملکه تبدیل به یک سرگیجه شده بود. او بار دیگر بر ترس خود از گیوتین شدن تأکید کرد. اما بیسمارک تنها پاسخ داد بله، پس ما خواهیم مرد. ما باید دیر یا زود بمیریم و آیا راه محترمانه تری برای مردن وجود داره؟ من باید در مبارزه برای آرمان پادشاه و اربابم بمیرم.
اعلیحضرت به وسیله مهرموم کردن با خون خود حقوق سلطنتی شما رو داد، چه در داربست و چه در میدان نبرد. تفاوتی در به خطر انداختن با شکوه بدن و جان از طرف حقوقی که به لطف خدا اعطا شده وجود ندارد. در ادامه با توسل به احساس شرافت و عظمت موقعیت ویلیام به عنوان رئیس ارتش رفت. چگونه پادشاه می توانست به مردم اجازه دهد تا او را به اطراف هل دهند؟ آیا عزت آلمان مهمتر از بحث کردن بر سر کلمات نبود؟ نخست وزیر نه تنها شاهد را متقاعد کرد که هم در برابر همسرش و هم در مقابل مجلسش بایستد. او را متقاعد کرد تا ارتش را که هدف بیسمارک در تمام مدت بود ایجاد کند. تفسیر: بیسمارک می‌دانست که پادشاه از سوی اطرافیانش مورد آزار و اذیت قرار می‌گیرد. او می‌دانست که ویلیام دارای سابقه نظامی و احساس شرافت عمیقی است و از هوسبازیش در برابر همسر و دولتش احساس شرم می‌کند. ویلیام پنهانی آرزو داشت پادشاهی بزرگ و توانا شود، اما جرأت نداشت این جاه طلبی را بیان کند، زیرا می ترسید که مانند لویی 16 تمام شود، جایی که نمایش شجاعت اغلب ترسو بودن یک مرد را پنهان می کند. ترسو بودن ویلیام نیاز او را برای نشان دادن شجاعت و ضربه زدن به سینه پنهان می کرد. بیسمارک اشتیاق کسب شکوه را در زیر جبهه سرخ طلب ویلیام احساس کرد. بنابراین با ناامنی پادشاه درباره مردانگی او بازی کرد و سرانجام او را به 3 جنگ و ایجاد یک امپراتوری آلمان سوق داد. ترسو یک ضعف قوی برای بهره برداری است. اغلب روح‌های ترسو آرزو دارند که مخالف خود باشند. ناپلئون بودند، با این حال آنها فاقد قدرت درونی هستند. شما در اصل می توانید ناپلئون آنها شوید و آنها را به اقدامات جسورانه‌ای سوق دهید که نیازهای شما را برآورده کنند و در عین حال آنها را به خود وابسته کنید. به یاد داشته باشید که به موارد متضاد نگاه کنید و هرگز ظاهر را بر اساس شکل ظاهری قضاوت نکنید. تصویر: نقطه ضعف. دشمن شما رازهایی دارد که از آنها محافظت و فکر می کند. افکاری را فاش نخواهد کرد، اما آنها به گونه‌ای بیرون می آیند که او نمی تواند کاری کند. آنجا جایی است که شیاری از ضعف بر سر در قلب و روی شکمش وجود دارد. هنگامی که شیار را پیدا کردید، انگشت شست خود را در آن قرار دهید و او را به میل خود بچرخانید. قدرت: نقاط ضعف افراد را کشف کنید. این هنر به مهارت بیشتری نیاز دارد تا تصمیم. شما باید بدانید که از کجا به هر کسی دسترسی پیدا کنید. هر اراده انگیزه خاصی دارد که بر حسب سلیقه متفاوت است. همه انسان ها بت پرستند، برخی شهرت دارند، برخی دیگر به نفع شخصی هستند و باید لذت ببرند. مهارت در شناخت این بت‌ها به منظور وارد کردن آنها به بازی است. دانستن منبع انگیزه هر مردی می باشد که کلید اراده اوست. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.